این آموزش می‌خوایم یه اپ فروشگاهی خیلی حرفه‌ای بسازیم با استفاده از هوش مصنوعی. با پرامپت نویسی طراحی رو خواهیم کرد، UI خیلی زیبایی خواهیم ساخت و مراحل رو گام به گام به شما آموزش میدیم. تکمیل خرید، افزودن به سبد هم بهش اضافه خواهیم کرد. در نهایت دیتابیسی داریم و با استفاده از N8N هم میتونیم روی محصولاتمون نظارت داشته باشیم. پس با ما همراه باشید. خب دوستان، وقتتون بخیر. قرار هست توی این آموزش یک آنلاین شاپ بسازیم به شکل یک وب اپ، یعنی یک وب اپلیکیشن خواهیم داشت و از طریق این میتونیم فروشگاه خودمون رو راه اندازی بکنیم و یک مغازه آنلاین داشته باشیم. هر محصولی هم خواستیم میتونیم با ذکر قیمت، جزئیات مربوط به محصول و تصاویرش و چیزهای دیگه میتونیم بسازیم و توی این وب اپ خیلی راحت کار رو در بیاریم. برای این کار از ابزارهای روز دنیا و ابزارهای هوش مصنوعی استفاده میکنیم. من چند مورد پلتفرم برای طراحی وب اپلیکیشن استفاده کردم. به نظرم لاویبل یکی از مناسب ترینشونه. موارد دیگه هم توی جلسات آینده بررسی میکنیم، از جمله فایر بیس. ولی خب من فعلا میخوام با لاویبل کار بکنم و توی تستایی که من حداقل انجام دادم به نظرم اومد باگ کمتری داره و پرفورمنس بهتری و همچنین یو آی زیباتری داره، یعنی بسیار کاربرپسنده و این رو میتونید در اختیار مشتریاتون قرار بدید برای خرید و فروش محصولاتون و خیلی چیزای دیگه. ما تو این آموزش 0 تا 100 رو بهتون آموزش میدیم که حتی خیلی از محصولاتتون رو با استفاده از هوش مصنوعی داخل اون دیتابیستون قرار بدید و نیازی به تیم تخصصی و برنامه‌نویسی و خیلی چیزای دیگه نداشته باشید. تو این پروژه اگر تا آخر ویدیو با ما همراه باشید کل این پروژه رو از 0 تا 100 جلو خواهیم رفت، به استثنای اینکه درگاه پرداخت میخواد که ما تو این پروژه که قرار ندادیم. ولی خب شما اگر هدفتون کار محصول محور باشه میتونید با زرین پال وارد قرارداد بشید و یک درگاه پرداختی از اونها بگیرید بابت محصولاتتون و خریدها و فروشات. از جمله درگاه‌های خارجی هم میتونید بذارید مثل پیپال و چیزهای دیگه. بنابراین میخوایم با لاویبل بیایم و یک وب اپ فروشگاهی بسازیم. اگر بخوام خیلی راحت پروژه رو تعریف بکنم، در مرحله بعدی میایم سوپابیس رو متصل میکنیم به لاویبل. سوپابیس چیه؟ یک دیتابیسی است. به هر حال محصولات شما یک آیتم هایی داره، یک جزئیاتی داره، اینا باید یک جایی ذخیره بشه، مثل یک حافظه یا یک جدولی. 10,000 تا محصول مثلا اگر قرار وجود داشته باشه، همه اینا باید شناسه داشته باشه. طریق این خیلی از خریدها، فروشها و خیلی چیزهای دیگر رو بتونید رهگیری کنید و خیلی تخصصی روی محصولاتتون بتونید کار بکنید. بنابراین ما دیتابیسی نیاز داریم، اما دیتابیس اسکوئل یا دیتابیس مثل سایت‌های وردپرس این چنینی نه. سوپابیس یک منبعی هست که یک دیتابیس در اختیار شما قرار میده. شما میتونید با هوش مصنوعی این رو دیزاین کنید و ساختارش رو بسازید، هر چقدر که این دیتابیس پیچیده باشه و این اجازه رو به شما میده. و بعد از اون از N8N هم استفاده خواهیم کرد که سوپابیس شما به N8N متصل میشه. این برای اینه که با هوش مصنوعی دیتابیستون رو نظارت داشته باشید و بتونید مثلا آمارهای خرید و فروشتون رو بگین براتون ایمیل کنه یا توی تلگرام یا هر چیزی به صورت اتوماتیک به سمت شما ارسال بکنه. بنابراین از N8N هم در انتهای پروژه استفاده خواهیم کرد. خب دوستان، وارد مرورگر میشم و لاویبل رو اینجا می نویسم. سایت اول که باز میشه لاویبل هست. لاگین رو میزنم، با گوگل لاگین میکنم و دسترسی به ایمیلم رو میدم. خب 5 تا کردیت بهتون میده که برای راه اندازی پروژه خوب مناسب هست. بارها من تستش کردم. بسیار خوب، بریم توی دیپسیک رو من باز کنم. از اینجا پرامپت فروشگاهمون رو در بیاریم. لاگین میکنم اینم با گوگل. خب کانتینیو. اینجا بیام بنویسم که من میخوام اپلیکیشن وب با هوش مصنوعی بسازم برای فروشگاه اینترنتی هم که شامل فروش تمامی محصولات فروشگاهی میباشد. خب بسازم. برای این طراحی وب فروشگاهی پرامپت بنویسید به فارسی و کامل. خب اینتر رو بزنم، یه پرامپتی از اینجا میگیرم که دیگه درگیر طراحی جز به جز اپلیکیشن نشه. هدف کلی، جزئیات فنی. خب پرامپتی که بهم داده رو اینجا میام کپیش میکنم.
خب اینجا پیستش کنیم، اینتر رو بزنیم، باز صبر کنیم تا برنامه رو بسازه. گام به گام طول میکشه تا این یه مدت زمانی به هر حال چون داره کل پروژه رو از بیس میسازه طول میکشه. خب این به سوپا بیس هم اتصال میخواد. حالا من نمیخوام فعلا سوپا بیس رو درگیر بکنم. اگر کانکت بزنیم، بله الان فعلا سوپا بیس وصل نیست، این دیتابیسی من فعلا نمیخوام بهش وصل کنم. بنابراین میگم برنامه رو بدون نیاز به سوپا بیس بساز. میخوام کارم رو راحت تر کنم برای شروع کار، نمیخوام درگیر دیتابیس بشم چون اینجوری خورده سخت میشه. بله برنامه رو ساخته. خب ظاهرا مشکلی نداریم. کاتگوری هم این چیزایی هست که 8 تا محصول بیشتر نیست. برای شروع کار شاید بد نباشه، ولی خب من باز میخوام محصولات بیشتر اضافه کنم. اینجا بریم قسمت بله تبلت و موبایل هم حالتاشو ببینیم. یه خورده بزرگ تصاویرش برای اینها، اما الان فعلا کاری نداریم با این قضیه. پابلیش این لینک رو اگر بزنید میتونید، خب این لینک رو به هر کسی بدید میتونه وارد اپ شما بشه، اپ فروشگاه شما بشه و اون خرید رو بزنه انجام بده اگر مشکلی نباشه. اون قسمت چت پشتیبانی هست، من یه پیام فرضی هم بهش بدم ببینم چی کار میکنه یا نه. میزنم پشتیبانیشو میذارید که بهتون پاسخ بده با توجه به محصولات. سیستم پشتیبانی ای آیه. خب اینجا هم سبد خرید و ادو، اینجا میتونیم سبد خرید رو چک بکنیم، اوکی بزنیم یا خرید بکنیم یا نکنیم. چیز فرضی فعلا درگاه پرداختی که نداریم، اما برای تست کردن بسیار خوب. حالا برای ادامه کار، برای اینکه کار حرفه‌ای انجام بدیم، ما یک فروشگاهی توی لاویبل ساختیم. الان میخوایم باش کار بکنیم و این دیتاشو استفاده کنیم. دیتاش باید یه چیز مناسبی باشه که بتونیم آیتم بهش اضافه کنیم یا کم بکنیم. تو این گام میخوایم یه سری محصول هم بهش اضافه بکنیم، بتونیم با هوش مصنوعی هم اگر خواستیم این کار بکنیم مسئله نداشته باشیم، بتونیم این کار بکنیم. بنابراین لازم هست سوپا بیس رو بهش وصل کنیم. خب برای این کار وارد سوپا بیس میشم و توی قسمت ساینین اگر بزنید، البته باید ساین اپ کنید طبیعتا. با استفاده از گیت هاب میتونید، حالا هر جور که راحتید میتونید این کارو بکنید، مسئله نداره. ولی خب من ترجیح دادم با گیت هاب این کارو بکنم چون برای گام های بعدی که میخوام از پروژم اکسپورت بگیرم حتما باید به گیت هابم وصل بشه. بنابراین یک اکانت گیت هابم نیاز دارم. پس من میرم توی گیت هاب. اینجا هم مجدد نیاز داره به ساین اپ کردن. مراحل ثبت نامش رو انجام بدید و بعد از اینکه تکمیل کردید ساین این کنید. حالا من اینجا ورود رو میزنم توی گیت هاب خودم. بعد از این لاگین میشه. بعد توی سوپا بیس من کانتینیو ویت گیت هاب میزنم. خب توی این قسمت کانتینیو ویت گیت هاب رو میزنم تا متصل بشه به گیت هابم. خب اینجا من یک عنوانی دارم توی نوشته یور ارگانیزیشن. خب یعنی یک ساختار سازمان یافته‌ای بهم داده و از این استفاده خواهم کرد برای اینکه پروژه‌ام رو داخلش قرار بدم. فعلا پروژه‌ای در کار نیست، الان پروژه دارم ولی اینجا مشکلی ندارم. بسیار وارد لاویبل میشه. مجدد کانکت سوپا بیس رو میزنیم. بعد تو این قسمت منیج ارگانیزیشن رو بزنید و اینجا خب متصل نیست به پروژه، باید یه پروژه جدید بسازم، کریت پروژکت. و توی این صفحه که باز میشه ارگانیزیشنی که اختصاص دو من رو این رو باز میکنم. خب اسم پروژه رو من گذاشتم سامان و جنریت پسورد. خود پسورد انتخاب کن، کپیش میکنم، حتما یه جا دارمش این رو. بعد create new project رو میزنم تا پروژه جدید سوپا بیس رو برام بسازه. متصل بشیم تا کانکت بشه به سوپا بیس. بعد پروژه رو برام ساخته توی سوپا بیس به اسم سامان. پروژکت استاتوس که سمت راست میبینید وقتی ثبت شد میتونید ازش استفاده بکنید. آماده راه اندازی، بله الان آماده است. خب add more organization رو میزنیم مجدد توی لاویبل و خب اینجا دکمه سبز رو بزنیم تا اتصالاتش رو برقرار بکنیم. یعنی اونجا پروژه رو ساختیم میخوایم کانکتش کنیم به لاویبل. کانکتینگ داره انجام میشه و ساکسسفولی این پیام که اومد یعنی بدون هیچ مشکلی
اتصال با دیتابیستون اتفاق افتاد و مشکلی هم نداشت. خب اینجا کانکت که بزنم دیگه رسما به دیتابیستون متصل میشه. بله خب ضربه رو بزنیم. بله اتصال اینجا هم نشون میده که مشکلی نداشته. الان تمام محصولاتتون رفته توی دیتابیس قرار گرفته. خب کار دیگه که میخوام بکنم اینه که بیام یه دیتابیس جدیدی بهش بدم، یعنی مجموعه داده‌ای دارم، حالا بهتون میگم اینو از کجا آوردم، در اختیارتون قرار خواهم داد. خب میگم حالا محصولات قبل این محصولات هم در سایت قرار بگیرند و همچنین در دیتابیس هم این محصولات رو اضافه کنید. خب این محصولات رو پیستش کردم و ساختمش. حالا بیایم خب اینتر رو بزنم تا این محصولات رو بهش بگم که اضافه کنه به مجموع دیتاهای من که تمام محصولات رو داشته باشم داخلش. بعد میگم که محصولات نیاز است به دلخواه خودت. خب بهش دستشو باز بذارم، اگه تغییری هم خواست توی دیتا انجام بده برای تکمیل پروداکت انجام بده تا سایت فروشگاهی تکمیل باشه. اینطور رو میزنم، منتظر بشید تا این تغییرات رو اعمال کنه توی لاویبل و اپ جدیدتون رو بسازه. مدتی طول میکشه. خب یه مدتی گذشته، من خیلی تغییرات رو روش دادم، سیستم رو کلا عوض کردم، انیمیشن گذاشتم اولش، تمام این ادوات رو توش گذاشتم و میبینید که این خروجی رو دارم و میتونم ببینم کلی محصولات دارم داخلش. موبایل هست، البته اون محصولاتی که اینجا پیستش کردم همش موبایل بود. اینجا محصولاتی هست که خودش اضافه کرده، ثبت خرید رو میبینید، میتونید محصول اضافه بکنید هر تعداد خاصی، تکمیل خرید رو اگر بزنید این درگاه پرداختی نداره، ولی خب اگر باشه میتونید به راحتی متصلش بکنید. خب سرچش هم تست و ایسوس رو اگر بزنیم بله محصول پیدا میکنه و هیچ مشکلی هم برای سرچ نداریم. پس یه فروشگاه نسبتا با کیفیتی برامون درست کرده، همه چی رو دارم و تم دارک هم خوب دارم. حالت تبلت و موبایلش هم خیلی خوب نیست ولی بدم نیست. هدف ما سایت است. لینکی بهتون داده، لینکی هست که میتونید در اختیار بقیه قرار بدید که این پروژه رو به اشتراک بذارید و بتونید محصولاتتون رو بذارید و بفروشید و هر کاری خواستید انجام بدید. مشکلی هم تو دسته‌بندی‌های مختلف هم داریم. خب مشکلی وجود نداره ظاهرا. خب این قسمت هم بیام چت رو تستش بکنم. چت پشتیبانی هست، می‌نویسم سلام. این با هوش مصنوعی پاسخ میده نسبت به محصولات با توجه به دیتایی که داره. خب پاسخش خیلی خوبه، سلام شما چطوره و اوکی. پس دستیارش هم کار میکنه. وارد N8N میشم و اینجا چت مسیج رو اضافه کنم، برای ارتباط با دیتابیس هم میخوام. چت رو بنویسید، چت دیتا نه، چت مسیج، چت تریگر اسخای میکنم. بعد این رو باز بذارید قسمت بله اینکه نان باشه و مدلش هم بذارید روی امبدد. خب به اضافه رو میزنم مجدد، یک AI ایجنتی هم نیاز دارم. خب AI ایجنت میخوام. بعد این قسمت رو میذارم روی define below. یه پرامپت سیستم باید بهش بدم، حالا میخوام بگم با توجه به دیتابیس هم بیا پاسخ بده. بنابراین میگم تو دستیار هوش مصنوعی هستی، داده های دیتابیس را بگیر و طبق درخواست کاربر با توجه به دیتابیس پاسخ بده. این رو میذارم که به هوش مصنوعی این دستور رو بدم. بعد مدلش رو اوپن ای آی چت مدل انتخاب میکنم که از اوپن ای آی استفاده کنم. که ای پی آی باید بهش بدین اینجا، حالا از سایتش میتونید بگیرید رو اینجا پیستش کنید و ازش استفاده کنید. مموری فعلا نمیخواد، تول رو بریم اضافه کنیم. اصل کاری توله که میخوام ابزار بهش بدیم. سوپا بیس تول رو اگر انتخاب بکنیم میتونیم ازش استفاده کنیم. خب اکانت میخواد و جزئیاتش روی این قلمه میزنم. بعد یه هاست میخواد، یه سرویس رو. خب میرم توی سایت سوپا بیس، توی قسمت خب پروژه رو اول انتخاب بکنیم، بریم داخل پروژه.
بذاریم باز بشه. بعد توی پروژکت اوورویو باشیم حتما. بعد پایین ویو API setting رو بزنید. تو این قسمت هم بیاید روی URL که اینجا هست رو کپی کنید، پیستش کنید توی هاست اینجا دارمش. بعد بیام توی قسمت API کی رو بزنید و اینجا سرویس رول رو حتما بیارید بازش کنید، کپیش کنید و این هم اینجا توی سرویس رول سیکرت پیستش کنید. سیو بزنید. الان اتصال ما با سوپابیس قاعدتا باید برقرار شده باشه. خب این تغییرات رو فعلا دست بهش نزنید به جز اپریشن که گت منی. من میخوام از دیتابیس دیتا رو بگیرم. بعد اینجا میگه کدوم دیتابیس؟ اسم دیتابیس من پروداکته. حالا من اگه برم داخل دیتابیس لود بشه قسمت شماتیکش هستم. دیتابیس اگر بیاد بله اینجا نوشته پروداکتس. اسم دیتابیس من پروداکته که محصولات من اونجا داخلش هست با اون جزئیات که بهش دادم. بنابراین پروداکتس رو اینجا انتخاب میکنم و خود دارمش. پس این متصل میشه به دیتابیس من توی سوپابیس. خب بیام توی قسمت چت میپرسیم که در داده های دیتابیس چند محصول وجود دارد. حالا میخوام تست کنیم ببینیم با دیتابیس آیا ارتباطی گرفته یا نه. ببینیم پاسخش چیه. سیستم داره ران میشه. بله یه درخواستی هم از اونجا داشت. بله داده‌های مربوط به محصولات در دیتابیس موجود است لطفاً. خب اطلاعات مناسب بهم نداد. بذار من یه کار دیگه بکنم. بیایم و خب بریم داخل خود سایتمون. اسم مثلا این محصول رو بازش کنم. اسم این لپتاپ رو لپتاپ فلان 15 اینچی و پردازنده فلان. این رو اسمش رو کپی کنید و حالا هر محصولی که دارید. خب ببینم به دیتابیس میتونه قیمت رو در بیاره یا نه. قیمت این چند؟ اسم محصولم بهش میدم. میام قیمت این لپتاپی که ازت میخوام. خب برو بررسی کن ببین چنده قیمتش. میره میگرده و سیستم ران بشه. خب پاسخش رو بهمون داده. گفته قیمتش 15 میلیون تومان هست. اونجا 15 میلیون تومان بود. پس ارتباطش به دیتابیس هیچ مشکلی نداره و داره به خوبی انجام میشه. حالا میتونید کارهای دیگه هم انجام بدید روی دیتابیس. میتونید اطلاعات بگیرید، اطلاعات بذارید و هر کار دیگه خواستید با مدیریت هوش مصنوعی میتونید انجام بدید. خب موفق باشید.